این که چرا انسان‌ها تو کارهای من انقدر تکه پاره شدن، احساس کردم شکستنی ترین موجود روی زمین انسانه. فقط قلبش نمیشکنه، خودش هم میشکنه و انقدر این شدیده که تو ذهن روح منم میاد جا باز میکنه و آدمایی شکسته شده و در به داغون شده رو میبینم و خودم هم ازش دور نیستم. وقتی من شغلم رو عوض کردم بعد از یه آسیب چند ساله‌ای که تو کار میدم، در رویای نقاشی اذیت شده بودم، اولین شروع کارام همین آدمای تکه تکه شده بودن. یه جوری خودم رو کار میکردم. حالا گاهی تکه شدن توی جنگه، گاهی تو زندگیه. من شاید مدین فاضلم این باشه که دائما به کاری که مورد علاقم بهش بپردازم، ولی تکه تکم. نقاشی میکنم باید فیش برقو بدم، نقاشی میکنم باید سطل آشغالو به موقع خالی کنم، نقاشی میکنم باید نمیدونم به فلان کاری که علاقه من نیستم برسم. این احساس کردم ما هم تو جهان امروز چقدر تکه تکه ایم. حتی شما همین الان یه روز برید کوه، یه روز برید تو طبیعت، از صبح تا شب موبایل هم نبرید، شما اون روز تکه تکه نیستید، یگانه اید، با طبیعتید، میرید کوه رو میبینید و میاد، یگانه اید. حالا همون روز رو یه روز توی تهران داشته باشید، از صبح با SMS و تلفن و کار و بانک و غیره و وضعیت، بعد میبینید چقدر تکه تکه اید. اتفاقا یه جای این تکه تکه بودن است که یگانگی ما رو زیر سوال میبره و جواب نمیده. کار با کیفیت میدونی باید چجوری انجام بشه؟ با یگانگی شما. یعنی تمام انرژی تو بذاری که اون کار انجام بدی. ما یه دریل دستمونه، صبح تا غروب 100 جا را سوراخ میکنیم، اما کافی بود این دریل روی یه سوراخ باشه، بعد میرسید اون ور دیوار بتونی و ما میتونستیم نور خورشید رو ببینیم. یعنی اون تکه تکه شدن فقط رو موضوع آسیب جنگ نیست، فضای ذهن و روح ما این اتفاق، و برای همین انقدر زمان سرعت داره. شما یه مدت یه جا، شما کل واحد شما تو طبیعت یه هفته بمونی هیچ کاری نکنی، این چقدر یه هفته طولانی داشتی. میتونی یه کتاب بنویسی، اما شما 2 ماه اینجا باش، هیچ کتابی نمینویسی. آره، این ذهن من نسبت به انسان این تکه تکه ها مفاهیم گوناگونی را داره که حالا اونجوری شکل گرفته. سطوح تخت و این تکه های منظم و این چنینی از فضای گرافیکی میاد که من کار کردم. یعنی مجبور بودم تو لیاتام فضای گوناگونی رو با هم لیات کنم. حتی اون انسان‌های پراکنده‌ای من یه جوری یه فضاهایی داره که کوبیستی نیست، اما یه فضای خاصی داره. اون فضاها هم باز از اون دوره من میاد که فعالیت‌های گرافیکی میکردم، که البته کاملا از اون فضا فاصله گرفتم. یعنی از اون نظم آن زمان که رو من خیلی حضور داشت الان دیگه نیستم. اما اینکه چند ساحت یا چند تا فضا در هم دیگه دارن میان، برای این بود که چند تا موضوع منو درگیر میکرد برای اون نکته‌ای که میخوام بگم. در تلاش بودم از ظرفیت‌های زیادی از فضاهای گوناگونی به هم دیگه بستون بدن که اون حرفمو بزنم. یه جوری ساختار کار برام خیلی اهمیت داشت. یعنی یه جوری علاقه‌مندم مثل یه تئاتر بچینم، فضا چیده بشه، بعد اون قصه خودم اونجا بیارم. به تضادها علاقه‌مند بودم، به تضادایی که حالا یه جا تیرگی شدیداً روشنی رو میخوام بیارم، به تضادایی که خیلی سطوح خطی صافه، میخواستم یه جا فضاهای
منحنی را بیارم، یعنی تناقض ایجاد کنم. این تضاد تو زندگی من پر بوده، تو کارام هم وجود داره و یه جوری این سیاه‌سفیده و تناقض قصه اونجا به لحاظ فرمی هم خودشو تو کارا نشون میده. منتها الان هرچی جلوتر میام کارام به نسبت ساده تر و به نسبت از اون فضای ساختارگرایی خیلی که اهمیتش تو کارا خودشو نشون میداد کمتر شده الان. یعنی پیچیدگیشو داره کمتر میکنه. علاقه‌مندم بیشتر به خود اون حرفی که میخواد بزنه فوکوس کنم، نه روی ساختاری که توی کار میخواد گفتگو بکنه. ما هر جا که میریم تأثیرات اون فضایی که داریم زندگی میکنیم دائما در حال تابشه به ماست. آخه دو جور این تأثیر است. یک جوری که من به عمد میرم و برای اینکه نشون بدم هویتم چیه اونا رو مورد مطالعه قرار میدم که به زور بیارم توی کارم. یه جا هستش که شما اصلا چه بخواین چه نخواین آروم در کنار اون زندگی بکنی و بهش علاقه‌مند باشی، اون تو کار شما حضور پیدا میکنه. مثلا همین نگارگری خودمون من بهش نزدیک شدم، دیتیلاشو دیدم، یه فضایی داره که اگه بمونم باهاش علاقه‌مند بشم خودشو پرتاب میکنه توی فضای کار من. من اصلا وقتی این پالتا رو کار میکردم تلاش نکردم که به نگارگری فکر کنم و بخوام شبیه اون بشه، ولی به لحاظ این که من کار نگارگری رو گاهی میبینم و دوست دارم به کار اساتید این دوره ها، آروم آروم این یه کار کاملا آبستره و فی‌البداهه بود ولی رفت به اون سمت. نه من تلاش کردم نره و من نه تلاش کردم که بره اون سمت. کاملا اینجوریه. مثل این که شما یه کار نگارگری رو فلو دارید میبینید، یعنی تمام و وضوح و دیتیلاشو هضم میکنی و فلو میکنی و میشه این کار. وقتی شما یه کار فی‌البداهه میکنید، آزاد میذارید، جهان درون شما میاد اونجا حضور پیدا میکنه و دست شما رو میگیره میبره. من هم طبیعت کار کردم هم به نگارگری زیاد نگاه کردم. تو اولین قدم این پالتای من شدیداً منو به سمت فضای طبیعت برد، تو ادامه خودشو به سمت نگارگری نزدیک کرد. یکی از دوره‌های خوب کار من همین کارا بود که متاسفانه ازش گذر کردم، اما همچنان تأثیراتش تو کارهای دیگه ای من وجود داره. این پالتای من دقیقاً کشف شهود بود. خیلی دوره دانشجویی من طبیعت کار کردم توی زادگاهم و اون فضا خیلی این اکر سبزها و رنگای پخته، رنگ خاک و آلیزارین‌های خیلی پخته، نه خیلی آلیزارین که با رنگای خاک قاطی شده، رنگ خاک، سایه‌های اون بنفش سایه‌هایی که توی طبیعت اتفاق میفته، اینا اون دوره تو کار من شکل گرفت و بعد تو حافظه رنگی من تو دوره‌ای بعد خودشو کشون آورد که تو پالتام زد بیرون. اما یه دوره‌ایه که به خاطر رجعت من نه به فضای طبیعت، به کارهای ذهنی، به فضای اکسپرسیو، به کارهای خیلی درگیر و حتی رجوع به نقاشای اکسپرسیونیست مثل بیکن و دیگرون آروم آروم منو از فضای رنگای طبیعی دورم کرد و اون قرمزا اونجا حضور پیدا کرد که همون دوره‌ای که اسمش گذاشتم برزخ. اما جالبه که دوباره دارم کار میکنم، همون اوکرا، همون فضای طبیعت دوباره تو کار من سیطره خودشو نشون میده تو فضای کار. من مجموعاً پالتای اولیه‌ام خیلی خاکستری بود، هم به خاطر اون دوره طبیعت، هم به خاطر شاید علاقه‌مند به پختگی رنگ و عمق رنگ باشم، رنگای خام نمی اومد. پالتا کمک که به من کرد جرأت کردم رنگای خالصم گاهی تو کار بیارم، گاهی رنگایی که اشباع بالا داره تو کارهای من بیاد.
چه تفاوتی بین دنیای بیرون و جهان یا فضای درونی من هست؟ مجموعاً یک چالش و یک تناقض اکثر مواقع اینجا اتفاق میفته، به این صورت که مدینه فاضله ما یا اون علاقمندی ما یک چیزه، در مواجهه با اون داستان میبینین یه چیز دیگه است. مثال، من جهانی که آرزو دارم و دنبالشم جهان مهربانیه، جهانی که بیرون سراغ میگیرم جهان نامهربانیه و این دوتا تناقض میان و بعد اینجاست که اتفاقا منو وادار میکنه برای ایجاد تعادل اینو تو کارم بیارم. یعنی یه چیزی من نیاز دارم، فقدان یک چیزی داره من اذیت میکنه و اون عدم مهربانی، نبودن مهربانی. بعد برای همینه که من الان موضوع خشونت کار میکنم، نه اینکه به خشونت علاقه‌مندم، اتفاقا خشونت حضور داره در بک‌گراند اون، در فضای پس اون موضوع نبود مهربانی است. یادمه که سنم کمتر بود، با این حال درگیر تخیلاتی بودم و یه جوری عدم پذیرشی با این داستان بود بین جهان بیرون و جهان درون. هرچه جلو میرم پذیرش من از این جهان که اینجوریه و از اون جهان که اونجوری نیست بیشتر شده. من فکر کنم همینه، یعنی درگیرش نیستم الان، پذیرفتمش. احساس کردم اتفاقا این پختگی من اینو داره به من میگه که هر چیزی که داره پیش میاد پذیرا باش. این سن من هست، مشکلات من هست، موقعیت جهان هست. اول نسبت بهش پذیرش دارم، اما با این حال میخوام بگم من دنبال چیز دیگه ای هم هستم.